begin with the prayer then. Father in heaven, we thank you we can meet in peace to think about your word. ای پدر آسمانی، ازت ممنونیم که دوباره اینجا دور هم جمع شدیم و میتونیم همدیگر رو تو صلح و صفا و آرامش ملاقات کنیم. Help us to understand what it teaches. و ما کمک کن تا بفهمیم کتاب مقدس به ما چه چیز رو آموزش میده. Help us therefore to learn more about you. و همینطور در مورد تو بیشتر بدونیم. This prayer we ask in Jesus' name. این دعا رو میکنیم در نام عیسی مسیح. Amen. آمین. Right, so this study is about angels. میگه درس امروز در مورد فرشته‌ها هست. Now they happen remarkably few times in the Bible. و تو کتاب مقدس چند بار در مورد همین فرشته‌ها بحث شده. اسمشون آورده شده و گفتن که چجوریه. It's a big book, but there are only 21 incidents that definitely involve angels. میگه توی کتاب مقدس نزدیک اولش 21 There are 21 incidents where an angel is seen. میگه توی کتاب مقدس نزدیک 21 بار در مورد فرشته‌ها حرف زده شده که مثلا کجا دیده شدن و چه کاری انجام میدن. There might be 2 or 3 more where it might be an angel, but it's not certain. There might be an angel doing something, but it's not certain that it is an angel. It might be a میگه person. بعضی وقتا تو کتاب مقدس می‌بینی که بعضی کسان من یه کاری انجام میدن، یه اشخاصی هستن، بعد همینا فرشته بودن ولی مثلا زیاد مطمئن نبودن. اونم تشخیص دادن کسی که تو عهد عتیق جدید بودن نشناختنشون. We're going to have a look at one incident in a bit of detail. من میخواد به یه جای اشاره بکنه که بیشتر متوجه بشین کتاب مقدس. But the study is mainly about what angels are and what they do. ولی در هر صورت درس امروز ما در مورد که فرشته‌ها چی هستن و چه کار میکنن. So I want to start off just thinking about the word angel. میخواد حالا با کلمه همون فرشته میخواد شروع کنه که اصلا منظورش چیه، معنیش چیه. So in the Old Testament, the word that's translated angel is malak. میگه تو عهد عتیق کلمه‌ای که برای فرشته به کار برده شده همون ملاک میشه یا همون ملائکه که تو زبان خودمون هم هست هیبرو. That's in Hebrew, yes. زبان عبری میشه. And it's translated as an angel 111 times. میگه 111 بار تا الان بهش اشاره شده تو عهد عتیق. این Old Testament. In the Old Testament, yes. فقط تو عهد عتیق. And it translates as just a messenger. و ترجمه هم که شده هم ترجمهش هم به ترجمه مثلا پیام آوران بوده، پیام رسانان بوده. And that happens 98 times. و 98 بار همون پیام رسانا رو چیز کردن، تکرار کردن تو عهد عتیق. یعنی 111 بار فرشته بوده، هم ملائکه بوده. 98 بار هم پیام آوران بودن. So the word could refer to a human being who's carrying a message. It could describe an ordinary human person who is carrying a message. میگه باز همین کلمه هم برای اشخاص استفاده شده مثل انسان‌ها که اونام پیامی داشتن از طرف خدا. Or it could be one of these creatures that's outside human beings, totally different, that come from God. یا مثلا بعضی وقتا هم اینجور ترجمه شده که مثلا یه موجودی بوده که از خارج از این جهان بوده و انسان نبوده و از طرف خدا آمده بوده و براش همون پیام آور استفاده شده که از طرف خدا. And I'll give an example where the Hebrew word appears. It's definitely a human being. الان میخوام براتون یه مثال بزنم که شما متوجه بشین. الان آیه‌اش هم بهتون میده. So it's the book of Malachi. آخرین کتاب عهد عتیق ملاکی. The last book in the Old Testament. آخرین کتاب عهد عتیق قبل از انجیل متی. So it's chapter 2 and verse 7. باب 2 آیه 7. خب ملاکی 1246 باب 2 آیه 7. کسی دوست داره بخونه چیه خوش صدا؟ اصغر میگن صداش خیلی خوبه. اصغر بخونه. زیرا لب‌های کاهن می‌باید معرفت را پاس دارد تا تعلیم را از دهانش بجوید، زیرا که او پیام‌آور خداوند لشکرها است. Right, so it calls him the messenger of the Lord.
می‌بینیم اینجا فهمیدیم که نوشته شده پیام‌آور خداوند. But this is talking about the high priest, ولی اینجا توی باب داره در مورد کاهن اعظم حرف میزنه. so it's definitely a human being. با پس مطمئنیم و حقیقتا هم انسان بوده، چون اینجا داره میگه پیام‌آور خداوند. یعنی همون کلمه پیام‌آور برای انسان هم استفاده شده. اون پیامبر اون پیام‌آور فرق می‌کنه. Now, in the New Testament, also it's written in Greek. The New Testament's written in Greek. میگه عهد جدید هم به زبان یونانی نوشته شد بعد از عهد عتیق. So it's a different word, یه کلمه دیگه براش استفاده کردن. and it's the word angelos. به زبان یونانی میشه انگلوس، همون انجل میشه به انگلیسی، انگلوس میشه یونانی. And hence in English the word becomes angel, which is taken from the این Greek. دو تاشون یه جوری یونانیش میشه انگلوس، انگلیسیش هم میشه انجل. And that's translated, that's 180 times that talks about an angel from heaven. و 180 بار هم کلمه همون فرشته تو عهد جدید اومده که توضیح داده که فرشته از آسمون اومدن. But there are 7 times when it's a human being. ولی 7 بار هم باز استفاده شده که گفته شده که مثلا برای انسان ها بوده. Anyway, let's look at an example of an angel from heaven. حالا میخواد براتون یه مثال بزنه از فرشته که از آسمون اومده. We're going to look in the book of Judges, بریم کتاب داوران تو عهد عتیق. chapter 6, باب 6. داوران باب 6. 300 فیلم 300 یا فصل 308. عالی. باب 6 آیه‌اش این نگفته. آیه 11. خب So it's verse 11. کسی دوست داره بخونتش؟ 11 و 12. 11 و 12. و اما فرشته خداوند آمده زیر درخت بلوطی در اوفره که متعلق به یوآش ابی زری بود نشست. جدعون پسر یوآش در چرخشت گندم میکوفت تا آن را از مدیان محفوظ بدارد. فرشته خداوند بر جدعون ظاهر شد و به او گفت ای جنگاور دلاور خداوند با توست. ممنون. Right. So let's just think about what's happening before we talk about the angel. میگه حالا قبل از اینکه در مورد فرشته حالا حرف بزنیم میخواد براتون توضیح بده که چه اتفاقی اینجا افتاده. So at this time there's a large number of bandits from the desert who are riding in and taking everything from the people who are settled in the land and then disappearing off with all the goods. So the Midianites they live in the desert and they come out of the desert on their horses or camels or whatever they've got, and they steal all the food and probably the women and anything they can get, and then they go away again, and then next year they come back and do it again. فهمیدی چی گفت؟ بله داریم میگه تو صحرا داشتن با شطور کار میکردن برای اینکه غذا تهیه بکنن و راجع به اینکه داریم میگه چرخش داشتن و با شطور داشتن تو صحرا برای تهیه غذا و اینا کار میکردن یا همچین چیزی بود. ممنون. من نمی‌دونم آیدم نو استوری. You all heard that, yeah. Right. So and it's meaning that the people can't live an ordinary life at all. و منظورش اینه که مردم دیگه بیشتر از این نمیتونستن زندگی کنن و زندگی براشون سخت شده بود. And at the point where the angel appears to Gideon, he is hiding the grain so the Midianites won't find it. Can you We have the harvest, and they've collected together all the food from the harvest, and he's hiding it so that the Midianites won't get it. Angel did that. Well, that's what Gideon is doing. When the angel comes to him. میگه همین کسایی که کار انجام میدن تو جدون که نوشته شده اینا تمام خوراک‌ها تمام زمینی که کشاورزی همه رو برداشته بودن قایمشون کرده بودن و فرشته خداوند بهشون ظاهر میشه. And the angel says, "You're a great warrior." و فرشته خدا به جدون میگه که یه جنگاور دلاور هستی. Gideon
isn't certain about that, shall we say. Doesn't understand what's going on. و جدعون هم نفهمه که در حقیقتا جریان چیه، درست متوجه نشد. So Gideon asks, if God's with us, what's going wrong? و جدعون ازش پرسید که اگر خدا با ماست پس مشکل چیه؟ And then we get the answer of God through the angel. و خداوند از طریق فرشته به جدعون پاسخ داد و گفت. So if we read verses 14 to 16. اگر آیه 14 تا 16 یکی محبت کنه بخونه جوابش میفهمه. آنگاه خداوند بر او نظر افکند و گفت با همین اقتداری که داری برو و اسرائیل را از دست مدیان نجات بده. اما من نیستم که تو را میفرستم. آیا من نیستم که تو را میفرستم؟ جدعون جواب داد اما سرورم من چگونه میتوانم اسرائیل را نجات دهم؟ اینک طایفه من در منسا ضعیفترین است و خود من در خاندان پدرم کوچکترینم. خداوند گفت به یقین من با تو خواهم بود و تو تمامی مدیان را یکجا شکست خواهی داد. ممنون. Right, now it should be saying that God spoke to the Lord. Chodavan spoke to Gideon here. میگه اینجا قشنگ باید ما باید در نظر بگیریم که خدا از طریق فرشته با همون مدیان حرف زد. میگه مثل موسی یه همچین اتفاق براش افتاده بود. حالا and if we go on down the chapter to verses 19 to 21. یکی محبت کنه از آیه 19 تا 21 که بخونتش متوجه میشیم بیشتر. پس جدعون رفت و بزغاله آماده کرد و با یک ایفه آرد قرص‌های از نان بی خمیر مایه تدارک دید. آنگاه گوشت را در سبدی نهاد و آب گوشت را در دیگی ریخته آن را نزد وی زیر درخت بلوط آورد و تقدیم کرد. 21 بود تا 21. فرشته خدا به او گفت گوشت و قرص‌های نان بی خمیر مایه را برگیر و بر این صخره بگذار و آب گوشت را بریز. جدعون چنین کرد. آنگاه فرشته خداوند نوک عصایی را که در دست داشت دراز کرد و گوشت و قرص‌های نان بی خمیر مایه را لمس نمود و آتش از صخره زبانه کشیده گوشت و قرص‌های نان بی خمیر مایه را فرو بلعید. سپس فرشته خداوند از نظر او ناپدید شد. ممنون. So this is how we know it's not just a man that's come with a message for Gideon. میگه قشنگ با توجه به همین آیه که الان اینجا خوندیم ما میتونیم متوجه شیم و بفهمیم که کسی که پیام آورده بوده یه شخص عادی نبوده از طرف مدیان، بلکه یه شخص معتبر، همون فرشته منظورش. He does a minor miracle. He lights fire from nowhere. میگه همون شخص یعنی همون فرشته یه معجزه انجام داد که هم آتش که در موردش خوندیم And then he disappears. Boom. و بعدش هم که دید ناپدید شد، غیب شد. And so at this point Gideon realizes that this is an angel. It's not a human being. و بعد از همه جریان هم مدیان دیگه متوجه شدن و که این شخصی که اینجا داشته باشون حرف میزده و این کارا رو انجام بده یه فرشته بوده و یه انسان نبوده. And that's the point in verse 22. We just و read اگر this. آیه 22 هم یکی بخونتش اینجا دیگه فکر کنم نوبتی بخونه. آنگاه جدعون دریافت که او به راستی فرشته خداوند بود. پس گفت ای خداوندگار یهوه، زیرا که فرشته خداوند را رو در رو دیدم. ممنون. So until that time Gideon hadn't realized that he was talking to an angel. میگه تا زمانی که یه آیه 22 تا زمانی که فرشته غیب بشه اونا اصلا نفهمیده بودن و متوجه نشدن که داشتن با فرشته حرف میزدن. So the angel must have looked just like an ordinary human being. میگه اون شخصی که داشته باشون حرف میزد یعنی منظورم هم فرشته یه شخص بوده مثل یه انسان بود، هیچ فرقی با ما نداشته. That's one of the things that you keep on coming across with angels is they're often mistaken for human beings. و یه چیزی هست که همیشه ما داریم در موردش حرف میزنیم، بعضیا در مورد فرشته‌های افکار یا مثلا دیدگاه مثلا چیزی دارن فکر می‌کنن مثلا فرشته بالا یا چیز دیگه، ولی نه، فرشته‌ها مثل هم انسان‌ها هستن. But the angel is, it looks like a human being but it's speaking for God. ولی فرشته‌ها فهمیدن که فرشته‌ها مثل انسان‌ها هستن ولی از طرف خدا حرف میزنن، فرقشون همینه، بال نداره.
So let's just look at a few other points where places where we've got this same picture with angels. حالا می‌خواد چند تا جای دیگه هم بهتون نشون بده که در مورد فرشته هست با همین صورت. الان So the New Testament, بریم عهد جدید. Hebrews chapter 1 بریم عبرانیان باب 1 and verses 13 and 14. آیه 13 و 14 1570 فکر کنم نه 14 یک باب 1 آیه Hebranian in باب 1. عبرانیان باب 1 آیه 13 و 14. میخونم. بخونش ممنون. خدا تا کنون به کدام یک از فرشتگان گفته است به دست راست من بنشین تا آن هنگام که دشمنانت را کرسی زیر پایت سازم. مگر آنها جملگی روح‌های خدمتگزار نیستند که برای خدمت به وارثان آینده نجات فرستاده می‌شوند. ممنون. So it tells us that angels do things for God. توی آیه ما متوجه شدیم که فرشته‌ها برای خدا دارن کار میکنن. God sends them out to help human beings. و خدا اونها رو میفرسته که بیان به این بشر و به ما کمک کنن و یه خبری از طرف خودش برای ما بیارن. But it's interesting, it says they're all like that. So all the angels serve God. ولی حال نکته قابل توجه که وجود داره اینه که داره میگه تمام فرشته‌ها خدمتگزاران خدا هستن. همشون. So there aren't angels who are separate from God or who can rebel against God. They all do what God wants. پس متوجه شدیم که فرشته وجود نداره که بخواد از خدا جدا باشه یا که بره مثلا شورش و آشوب درست بکنه بر علیه خدا، بلکه فرشته‌ها همه با خدا هستن و برای خدا کار میکنن. Okay, if we stay in Hebrews, but Hebrews chapter 13. حالا به همین عبرانیان باب 13 بریم. میخواد یه چیز دیگه براتون توضیح بده. And verse 2. آیه 2 عبرانیان باب 13 آیه 2. از مهمان نوازی نسبت به غریبان غافل ما باشید، چرا که با این کار بعضی نادانسته از فرشتگان پذیرایی کردند. ممنون. So again, it's this idea that you might think it's a human being, but actually it's an angel. Like Abraham. Yes. پس الان بازم یه ایده به وجود میاد که فرشته‌ها شبیه انسان‌ها هستن و شاید ما متوجه نشیم. شاید یه نفر همین الان اینجا بین ما نشسته باشه و فرشته باشه، شاید ما نشناسیم، شاید متوجه نشیم. همه فرشته. But the point is that these look so much like people that like human beings that often people didn't realize it was an angel even long after the angel had gone. Happens a lot. میگه حالا نکته‌ای کلا وجود داره اینه که فرشته‌ها کلا شبیه انسان‌ها هستن و سخت تشخیص دادنشون و تا زمانی که یه فرشته یه کاری انجام نده و مثلا حالا داوران هم دیدیم مثلا اون کار مثل معجزه انجام بده، انسان‌ها متوجه نمیشن و سخت تشخیص دادنشون چون که شبیه انسان‌ها هستن. Now we've already seen the example with Gideon, the angel speaking as though it was God. دیدیم این The angel spoke God's words as though God was speaking. میگه بازم قبلا هم متوجه شدیم دیدیم که فرشته‌ای که دارن حرف میزنن از طرف خدا دارن حرف میزنن، ولی حالا کلام خدا رو داشتن میگفتن و اسم خدا استفاده شده. منظور این نیست که خدا داشته باهاشون حرف میزده، نه، اونا فرشته بودن و از طرف خدا بودن، تا حالا هیچ کس خدا رو ندید. And there's a sort of direct statement about that in the book of Exodus. حالا یه مثال همینجوری هم هست اگه بریم به کتاب خروج Chapter 23. خروج باب 3 آیه 23. باب 23 And verses 20 to 22. خب خروج باب 23 صفحه 104 آیه 20 تا 22. 22. حالا بعداً This is after the children of Israel
escaped from Egypt and they're going through the desert to find the promised land. میگه اینجا توی آیات این زمانی هست که دیگه همون مردم اسرائیل از مصر فرار میکنن و میرن به صحرا، تو همون صحرا دیگه به مدت 40 سال میمونن. Right, so if we read verses 20 to 22. اگه یکی محبت کنه آیه 20 تا 22 رو بخونه. اینک من فرشته پیشاپیش تو میفرستم تا در طول راه از تو نگاهبانی کند و تو را به مکانی که برایت آماده کردم برساند. از او با حذر باش و به سخنانش گوش فرابه. او را به خشم میاور، زیرا نافرمانی شما را نخواهد آمرزید، چرا که نام من در اوست. اگر به دقت به سخنان او گوش بسپاری و هرچه میگویم انجام دهی، آنگاه من دشمن دشمنانت خواهم بود و مخالف مخالفانت. فرشته من پیشاپیش So the angel is there to lead the children, make sure they don't get lost, the sons of Israel. این فرشته اینجا اومد که حواسش به همون مردم اسرائیل باشه و بهشون کمک بکنه. And well, he says, watch out. This is carrying God's authority. You've got to do what he says. و بازم اینجا توی آیه داره میگه که حواستون باشه، چون که فرشته داره کار خدا رو انجام میده و کسی نمیتونه مخالفش باشه. And interestingly says the name of God is in that angel. حالا نکته قابل توجه هم که وجود داره، یکی داره میگه که نام خداوند هم در او فرشته، یعنی میتونه از اسم خدا استفاده بکنه. So we'll just think about that because we'll come back to it in a moment. میگه فقط در مورد همین حالا نام خداوند در اوست، در موردش فکر کنین، باز بهش برمیگردیم. الان خواهد بری به یه جای دیگه در مورد چیز گرد بزنیم. But in verse 22, if you pay careful attention to the words there, it says if you obey his voice, the angel's voice, but do everything that I say, that's what God says. So God's words, God is speaking, but it's the voice of the angel. میگه تا آیه 20 داریم میبینیم که داره میگه اگر به سخنان او گوش بسپاری، اصلا کارهای من داری انجام میدی، یعنی به من گوش فرا دادی. اون فرشته از طرف خدا بود و از طرف خدا داشت حرف میزد. یه فرشته اینو میگه ولی حرف خداست. So that again, it's an important point. It seems that God is speaking, but he's using the voice of the angel to speak with. بازم اینجا مهمه که باید توضیح بدم که خدا داره حرف میزنه ولی از طریق فرشته داره حرف میزنه و پیام آورش فرشته‌ن که داره با انسان‌ها حرف میزنه. And there's an important principle here, which is that God reveals himself through other beings who are not themselves God. Can you explain a little bit more about Right. it? Well, just tell me it's an important point first, and I'll go back to actually what it is. میگه فقط حالا یه نکته مهم اینجا بود، الان براتون توضیح میدم. So God often reveals himself, but he doesn't just reveal himself directly through something else, some other being who is not God. میگه اغلب خدا خودش به ما نشون میده، به بشر نشون میده، به کلا بشر نشون میده، ولی خود شخص خودش که نشون نمیده. وقتی ما خودش نشون بده از طریق فرشته خودش به ما نشون میده، یا مثلا چیزایی که مثلا از طرف خدا هستن. So God reveals himself through angels. پس اینجا متوجه شدیم که خدا از طریق فرشته خودش به ما نشون داد. And he also might reveal himself through a prophet. همینطور هم خودش از طریق پیامبران به بقیه نشون داده. Or of course Jesus is the best example of them all. این بهترین مثالش هم عیسی مسیح که خدا خودش از طریق عیسی مسیح به ما نشون داد. And Jesus does it better even than angels do. میگه حتی عیسی مسیح کاری بهتر از فرشته‌ها انجام داد. The big example is in Exodus chapter 3. حالا یه مثال بزرگی هم هست اینجا که براتون میخوام توضیح بدم. اگه به همون خروج که داخلش هستیم باب 3 بریم میبینیم. Right, so this is before the children of Israel leave Egypt. میگه اونجا فهمیدیم که اسرائیلی‌ها از مصر فرار کرده بودن، ولی اینجا زمانی هست که اسرائیلی‌ها هنوز از مصر فرار نکرده بودن. بکنم بوته سوزان باز. And Moses is now on his own. He's run away from Egypt.
and he's found some people, a tribe of people living in the desert, and he's helping them look after their sheep. میگه خب اینجا موسی از خودش هم از مصر فرار میکنه و بعدش میاد تو بیابون و یه سری اشخاص دیگه میبینه و ازشون مراقبت میکنه، باشون حرف میزنه. Okay. So Moses is looking after the sheep, and he's out there in the desert. خب فهمیدیم که موسی رفت تو بیابون و همو داشت اونجا چوپونی میکرد و یه سری گوسفند و بقره و چیزا هم داشته، حواسش بهشون. So if we read verses 1 to 3, we'll see what's happening. خب اگه از آیه 1 تا 3 که بخونیم میفهمیم. یکی محبت کنه بخونه آیه 1. موسی گله پدرزنش یترون کاهن مدین را شبانی میکرد. روزی گله را به آن سوی صحرا برد و به حوری که کوه خدا باشد رسید. در آنجا فرشته خداوند از درون بوته در شعله آتش بر او ظاهر شد. موسی دید که بوته شعله ور است ولی نمی‌سوزد. ممنون. تا چند خون؟ We'll do 3 in a moment if you like. Yep. دو خون. پس با خود اندیشید بدان سو می‌شوم تا این امر شگفت را بنگرم و ببینم بوته چرا نمی‌سوزد. So Moses has seen something that he can't explain. یه خب موسی همونجا داشت راه میرفت و یه چیزی دید که نمیتونست توضیحش بده، اصلا براش قابل توصیف نبود. So the bush is burning, but it keeps on burning, it just doesn't stop. میگه موسی دید که یه بوته اونجا هست و داره همینجور میسوزه و همینجور که میسوزه تمومی نداره، همینجور داره میسوزه، تموم نمیشه. I've only once seen a bush catch fire. It only burned for about 2 minutes before it was all gone. میگه همینطور قبلش بازم یه چیزی دیده بوده، یه بوته دیده بوده که آتش گرفته و بعد از 2 دقیقه دیگه تموم شده بود، یعنی خاموش شد. Yeah, it just carries on burning. ولی یکیش همینجور داشته میسوخته. And the reason is because there's an angel in the bush, and that's where the flame presumably is coming from. و دلیلش هم این بوده که یه فرشته داخل همون بوته بوده و داشته می‌خواسته با موسی حرف بزنه. So Moses goes up to the bush to see what's happening. و به خاطر همین موسی رفت نزدیک همون بوته تا ببینه چه خبره، چه اتفاقی افتاده. So remember that what's in the bush is an angel. خب به یاد داشته باشین چیزی که تو همون بوته بود یه فرشته بود. الان اینجوری به یاد داشته باشین. Okay, let's read verse 4 now. خب الان یکی محبت کنه آیه 4 رو بخونه. نوبتی بخونید تا قشنگ همه بخونن، روخانه‌شون هم خوب چون بشه. خداوند دید موسی بدان سو میآید تا بنگرد، خدا از درون بوته نجات در داد. ای موسی، ای موسی. موسی گفت لبیک. I'm working over. Yes. So even though what's in the bush is an angel, God is calling out of the bush with the voice of the angel. میگه خب فهمیدیم که داخل همون بوته یه فرشته بوده و در هر صورت خدا داشته با موسی حرف میزده و باز هم اینجا از اسمش استفاده شده و گفته خداوند. So the big question is it God or is it an angel, or are they both there? میگه حالا یه سوال بزرگ پیش میاد که آقا فقط خدا اونجا بوده یا که هم فرشته بوده هم خدا بوده یا فقط فرشته بوده؟ فرشته در واقع واسط The angel was mediator. Yes, that's right. The angel is the جواب mediator. درست بود. You can see that if we look in keep your finger in Exodus 3 because we're coming back. میگه انگشت رو همینجا حالا همون نخ بزنش تو هم پیدای چیز خروج باب 3 برمیگردیم. میخواد چیز بهتون نشون بده. And we'll go to Amal Rasulan, the Acts of the Apostles, خب بریم به اعمال رسولان. chapter 7, بریم اعمال رسولان باب 7. verse 30. اعمال رسولان باب 7 اینجا سخنان 423. اینجا اعمال رسولان باب 7 اینجا سخنان استیفان در برابر شورای یهوده که در مورد موسی هم حرف میزنه. الان میگه
40 سال گذشت. آیه 30 فکر کنم. Which verse were Verse 30 start off with. از آیه 30 شروع میشه. MashaAllah. I see. خب یکی آیه 30 رو بخونه، محبتتون رو بخونه. 40 سال گذشت، روزی در بیابان نزدیک کوه سینا فرشته‌ای در شعله بوته‌ای مشتعل بر موسی ظاهر شد. به چند؟ همون 30 همون 30. خدای پدران So it's quite clear that it's an angel that's in the bush. It refers to him. پس الان ما متوجه شدیم اینجا قشنگ نوشته شده که تو کوه سینا وقتی او از طریق بوته چیه؟ از طریق بوته همون چیزی که به موسی ظاهر شده بود فرشته، دیدیم که نوشته شده فرشته. اونجا فقط فرشته از نام خداوند داشته استفاده می‌کرده. So if we then read verse 35, we can see what the angel does or what God does. Verse 35. خب یکم محبتتون آیه 35 بخونید. همین بخون دیگه. همین موسی است که قوم ما او را نپذیرفتند و گفتند چه کسی تو را بر ما حاکم و داور ساخته است. حال آنکه خدا به دست فرشته که در بوته بر وی ظاهر شد او را فرستاده به تا حاکم و رهاننده آن باشه. So you've got God speaking through the angel. خب پس اینجا متوجه شدیم که خدا از طریق فرشته داشته با موسی حرف می‌زده. قشنگ اینجا نوشته با زیر فرشته می‌بینید. So if we go back to Exodus chapter 3, خب برگردیم به همون خروج باب 3 که بوته سوزان بود. صفحه 78. آیه 10. verse 10 for any Englishman watching over the Skype. اکنون بیا تا تو را نزد فرعون بفرستم تا قوم من بنی اسرائیل را از مصر بیرون آوری. ممنون. So this is the words of God through the angel. میگه این کلامی که گفته شده تو همون آیه 10 این کلام خدا هست که از طریق فرشته به موسی گفته شده. So it's the command for Moses to go back to Egypt and lead the children of Israel out. میگه فهمیدیم که فرشته به موسی فرمان داد که به مصر بره و همون اسرائیلی‌ها رو از مصر بکشه بیرون. So that's the words of God spoken by the angel. Go back to verse 6. خب پس فهمیدیم که کلام خدا بوده ولی از طریق فرشته به موسی گفته شده. خب حالا بریم به آیه 6. More words from the angel. One word. Well, God is speaking again, but it's the angel's mouth that's doing the speaking. میگه تو آیه 6 هم باز داره میبینیم که خدا داره حرف میزنه ولی از موسی روی خود را پوشانید زیرا ترسید به خدا بنگرد. ممنون. So the angel speaks as though God was there speaking. میگه فهمیدیم که اینجا فرشته داشته از طریق خدا داشته از طریق فرشته حرف میزنه. And it's even described as though God was actually there in the bush. میگه توی آیه 6 داریم میبینیم که یه جوری بوده مثلا همچین حالت بوده که وقتی فرشته داشته حرف میزده از طریق بوته سوزن انگار مثلا خود خدا اونجا بوده ولی در حقیقت فرشته بوده. The best way I can explain it is by thinking about a television set. میگه الان میخوام براتون یه مثال بزنم از همین تلویزیون که پشت سر منه. So if I was watching the news, I might see President Trump. میگه اگه من مثلا نشسته باشم و تلویزیون دارم نگاه میکنم و ترامپ بعد داره از طریق تلویزیون داره حرف میزنه. The moment he's been on the news a lot. So if someone comes into the room and says, "What are you looking at?" میگه من نشستم دارم تلویزیون نگاه میکنم و یه نفر میاد داخل اتاق به من میگه خب داری چی الان نگاه میکنی؟ I might say I'm watching President Trump give a speech. من بهش میگم من دارم ترامپ نگاه میکنم که داره حرف میزنه. Because I'm not watching President Trump at all. I'm watching a television set. ولی در حقیقت من ترامپ نگاه نمیکنم. من دارم به صفحه تلویزیون نگاه میکنم. But it looks like President Trump. ولی در حقیقت دیگه مثل ترامپ هست دیگه. And the words it speaks are the words of the president is saying in the speech. و کلامی که داره میاد از همون کلام خود ترامپ هست که داره میگه. Everyone knows what I'm talking about. They all know it's not the president actually here in the room. و همه شما الان میدونید که من دارم در مورد چه حرف میزنم. در حقیقت خود ترامپ اینجا نبوده بلکه تصویرش فقط بوده از طریق تلویزیون اجتماعی نمایان داده شده. And it's like that with the angel. The angel speaks the words that God speaks.
و این هم یه مثالی هست مثل همون فرشته که فرشته هم از طریق خدا داشته حرف میزده با موسی. And when the Bible talks about it, it talks about God speaking out of the bush. و موقعی که کتاب مقدس داره حرف میزنه در مورد همین فرشته داره میگه در مورد همون بوته سوزان، یکی یعنی خودش از طریق بوته سوزان و اون فرشته داشته با موسی حرف میزده. Right, so just go on a little bit further down the chapter, verses خب اگه به حالت آیه 13 to 15. آیه 13 تا 15 یکی محبت کنه بخونه. اصغر بخونه. موسی به خدا گفت اگه نده به اسرائیل و به ایشان گویم خدا پدرانتان مرا نزد شما فرستاده و از من بپرسم نام او چیست، آنها را چه پاسخ دهم؟ خدا به موسی گفت هستم آن که هستم. به آنان بگو هستم مرا نزد شما فرستاده است. و باز خدا به موسی گفت به بنی اسرائیل بگو یهوه خدای پدرانتان، خدای ابراهیم، خدای اسحاق و خدای یعقوب مرا نزد شما فرستاده است. نام من تا به ابد همین است و همه نسل‌های مرا به این نام یاد خواهند کرد. ممنون. So you got the angel using the name of God. خب اینجا متوجه شدیم که فرشته خدا از اسم خدا استفاده کرده. It says Hastam, I am. That's the name of God. و اینجا فهمیدیم که اسم خدا میشه هستم. هستم آن که هستم. And in fact, it sounds quite different in Farsi, but in Hebrew, what you've got, Yahweh, which we have, you will say Yehovah, is just another version of Aye, which is the I am, it's Hastam. میگه اگه حالا تو زبان فارسی فهم میکنه ولی خود این زبان ترجمه شده عوض شده، ولی اگه به زبان عبری نگاه کنیم میبینیم که اسم خدا همون میشه یهوه، میشه یهوه، میشه بعد در هر صورت معنیش میشه همون هستم میشه. But it's the angel that's using it. ولی در حقیقت اون فرشته بودی که اونجا داشته ازش استفاده میکرده. Because the angel is speaking as though God was there. این که فرشته داشته اونجا حرف میزده و از طریق خدا داشته حرف میزده. Right, now we go back to Acts chapter 7. اگر بریم به اعمال رسولان باب 7 We've got another example. یه مثال دیگه هم هست که میخواد براتون توضیح بده. So it's Acts 7 but verse 38. اعمال رسولان باب 7 آیه 38. هم او در بیابان با جماعت بود همراه با فرشته که در کوه سینا با وی سخن گفت و همراه با پدران ما و کلام زنده را دریافت کرد تا به ما برساند. So you've got an angel who gives the law to Moses on, well, it says Mount Sinai. Also known as Horeb, the same place. پس اینجا فهمیدیم که فرشته تو کوه سینا به موسی ظاهر میشه و بهش هم 10 فرمان موسی رو میده. 10 فرمانی هست که ما بهش میگیم 10 فرمان موسی. So we got an angel that gives these commandments to Moses. If you go to the Exodus chapter 20, اینجا حالا اگه بریم باز داره به خروج باب 20 میبینیم که باز داره فرشته به موسی همونجا 10 فرمان داره میگه. and you read verses 1 to 3. یک از آیه چند گفتی؟ آیه 1 تا 3. باب 20 آیه 1 تا 3. آنگاه خدا همه این سخنان را فرمود: منم یهوه خدای تو که تو را از سرزمین مصر از خانه بندگی بیرون آوردم. تو را خدایان غیر جز من مباشد. هیچ تمثال تراشیده‌ای برای خود مساز، خواه به شکل هر آنچه بالا در آسمان باشد و یا پایین بر زمین و یا در آب‌های زیر زمین. So when he says I am God and you mustn't have any other gods. خب اول فهمیدیم که وقتی خدا میگه من خدا هستم، تنها خدا یکی هستم، پس تو دیگه نباید خدای دیگه داشته باشی. Those words are spoken by an angel. کلامی هم که اینجا به موسی داده شده از طریق فرشته بوده. It's the same idea. The angel is speaking for God as though God was there.
پس اینجا ما به نتیجه مشابه رسیدیم که فرشته داره از طریق خدا حرف میزنه، بلکه خدا نبوده. So it's important that one can make this distinction. و مهمه که ما در مورد اینا متوجه شیم و بفهمیم که رابطه‌شون چیه. That you can tell the difference between the angel and God, of course. و همینطور برای ما توضیح میده و ما متوجه میشیم که یه فرق بین خدا و فرشته ها هست. Let's just add an extra verse. I have to find where it is. میخواد یه آیه دیگه هم براتون پیدا بکنم که بیشتر متوجه بشیم. Here we go. What I'm looking for. Jesus does the same thing. اینجا هم در مورد عیسی مسیح میخواد حرف بزنه. کار مشابه انجام So here we go. For example, John یوحنا chapter 14 یوحنا باب 14 and verse 10. یوحنا باب 14 آیه 10. یوحنا باب 14 آیه 10. John 14 verse 10, yes. آیا باور نداری؟ یک محبت Jesus speaking. آیا باور نداری که من در پدرم و پدر در من است؟ سخنانی که من به شما میگویم از خودم نیست، بلکه پدری که در من ساکن است اوست که کارهای خود را به انجام میرساند. ممنون. So Jesus is working like the angel, but better. اینجا ما متوجه دیدیم که عیسی مسیح هم مثل فرشته کار میکرده ولی بهتر از اونا حقیقتا. So God is with Jesus. You talk about God being in Jesus, and so Jesus does things that God would do. ما متوجه شدیم که خدا با عیسی بوده و در هر صورت نوشته که مثلا در عیسی بوده با عیسی بوده فرق نمی‌کنه. ولی در هر صورت کاری که عیسی مسیح انجام میداده کاری بودن که خدا بهش گفته بود و اون هم انجام میداده از طرف خدا بوده. It's quite interesting to think about it because he's not talking about God being in him. He's talking about the Father being in him. اینجا ما متوجه شدیم یه چیزی هم هست داره میگه که نگفته که خدا در مثلا با او بوده بلکه داره میگه پدر با او بوده. So even people who think Jesus is God haven't explained it. The only way you can explain it is God is speaking through Jesus. یه بعضی اشخاص حالا بعضی فرقا فکر میکنه که مثلا عیسی خدا بوده. نه، عیسی خدا نبوده، بلکه خدا از طریق عیسی داشته با مردم حرف میزده، مثل فرشته‌ها که قبلا توضیح دادیم، مثل پیامبران دیگه خیلی هست. همین. And you got this picture of Jesus being the image of God. و حالا یه آیه دیگه هم هست که داره برای ما توضیح میده که بلکه عیسی تصویری از خدا هست، یعنی تصویر ذاتی هست، مثلا خدا چی دوست داره، مثلا محبت و بخشش هست، نه مثلا صورتش. So if you look in verse 9, اگر آیه 9 same chapter. Yes, same chapter. اگر آیه 9 بخونیم همون باب 14 داره محبت کنه. محبت. عیسی به او گفت فیلیپوس دیریست که با شما هستم و هنوز مرا نشناختید. کسی که مرا دیده پدر را دیده است. پس چگونه است که میگویی پدر را به ما بنما؟ ممنون. So he's saying that you can look at me, you can see what God is like. خب اینجا به عیسی بهشون گفت که وقتی شما دارین به من نگاه میکنین میفهمین که خدا چه شکلیه. منظور هم ذاتشه. So Colossians 1 verse 15 probably. Colossians chapter 1 verse 15. خب کولوسیان باب 1 آیه 15. Talking about Jesus. اینجا ما در مورد عیسی مسیح حرف میزنه. کولوسیان باب 1 آیه 15. 1538 شروع میشه.
Can you explain that Deuteronomy, face of God? Explain us. The face of God. Yeah, face. You can't see my face. If you see Oh, my right, face, yes, you will yes. After Yeah, this. we can do that, yes. خب یکی محبت کنه آیه 15 باب 1 آیه 15 او صورت خدای نادیده است و فرزند اشر به تمام آفرینش. ممنون. اینجا تصویر خدای نادیده میشه، یعنی انگلیسیش اینو بخونید میشه ایمیج. تصویر. ها چی؟ چی؟ برو بابی بخونیش. بابی بخون توضیح بدی. چند سال؟ خب اینجا فهمیدیم که عیسی مسیح تصویر خدای نادیده است. اینجا اگه انجیل انگلیسی که داره میتونه بره بخونه ببینه که نوشته ایمیج. حالا میخواد در مورد صورت خدا الان براتون حرف بزنه. که صورت خدا رو چی نمیتونه میبینه. So the point about that though is that Jesus describes him as the image of God. خب نکته که اینجا وجود داره اینه که ما فهمیدیم که عیسی مسیح تصویری از خدا هست. So it describes very clearly Exodus 33 verse 20. well let's think about this other one in Colossians first of all. He says he's the firstborn of all creation. اینجا فهمیدیم که داره میگه اولین همو That means he's part of creation. فهمیدیم که عیسی مسیح اولین همون نوبه بود، یعنی قسمتی خود عیسی مسیح قسمتی از خلقت بوده. Of course, God is not part of creation. و حالا ما هممون میدونیم که خدا خودش قسمت از خلقت نیست، بلکه خدا خودش خالقه. God made the creation. Jesus, it says, is part of it. و خدا تمام این جهان آفریده و خود عیسی مسیح هم قسمت از همون خلقت خدا. But anyway, at the request of Kurash, we'll have a look in Exodus chapter 33. حالا یه چیزی من بهتون که بهتون نشون بدم در مورد همین تصویر است که می‌خواستم بهتون توضیح بدم که این صورت خدا نیست، تصویر خدا. بریم به خروج باب 33 It's verse 20. آیه 20. اگه انجیل انگلیسی رو بریم بخونین یا که عبری و یونانی متوجه میشین که میشه تو خروج میشه اینجا میشه صورت، اونجا میشه تصویر. صورت. خب یکی محبتون آیه 20 اینجا خروج بنویس. بذار بقیه هم بخونم، بذار بقیه محبت کنم. میگم بخون. هم آیه نشونش بده بخونه. 117 میشه. آیه صفحه چند؟ 117. اصلا چه شعاری میکنی؟ 33 باب 33 آیه 20. خب So Moses has asked to see God. و گفت اما روی مرا نمیتوانی دید زیرا انسان نمیتواند مرا ببیند و زنده بماند. خب متوجه شدیم که اینجا داره میگه که اول در هر صورت اینجا خدا موسی از خدا میپرسه که من میخوام مثلا ببینمت. So, but if you do see God, that would kill you. ولی در هر صورت اگه شما میخواین صورت خدا رو ببینین همون کار باعث میشه شما بمیرین. And as a result, what Moses sees in the end is the sort of reflection of God's passage. God goes past, and there's a glowing of His glory. Moses is down in the rocks, and Moses looks up and he could just see the last bit of the glory like disappeering. Like light, no? Like light, yes. And then Moses' face shines as well. It's و در هر صورت چیزی که موسی بعد از دید چیزی بود که مثل نوری بود و موسی هم رفت پشت سنگ قایم شده بود و خودش قایم شده بود که نبینتش و چون که اگه میدید میمرد دیگه. Here we're not really talking about an angel, we're talking about the glory of God. اینجا ما در مورد فرشته حرف نمیزنیم، اینجا در مورد همون جلال خدا یا همون نور خدا داریم حرف میزنیم، چون که آیه قبلی نوشته بود صورت خدا
ولی اینجا این می‌خواستم بهتون نشون بدم که صورت خدا هیچ نمیتونه ببینه، اون تصویر خدا بوده. عیسی مسیح تصویری از خدا. And it I don't know, in my English translation in verse 23, he says, you'll see my back. حالا یکی اگه آیه 23 رو محبت کنه بخونتش. But in fact the word doesn't mean back. Let someone read it. سپس دست خود را برخواهم داشت و پشت مرا خواهی دید، اما روی من دیده نخواهی. Yes. The Hebrew word doesn't mean back. It means the what's left after I've gone. میگه اینجا نوشته مثلا پشت مرا خواهی دید، منظور از پشت کمر نیست. کلمه عبری که بهش استفاده شده وقتی که من میرم دیگه پشت رو میبینی، مثلا چیزی که از من به جا میمونه اونا رو میبینی. So what's happening is that God's glory has made bright light everywhere, and then God's gone and the glory is fading, and Moses sees that. میگه فهمیدن که زمانی که دیگه خدا موسی هم رفت پشت صخره قایم شده بود و جلال خدا رو دید و هم مثل شبیه نوری بود و وقتی هم که دیگه خدا همون رفتش دیگه هم یه سری آثارش اونجا مونده بودش و موسی دیدشون. But I think the point that Kurosh makes is that lots of people saw Jesus face to face. و باز حالا داره میبینیم که نوشته اینجا توی آیه نوشته که روی مرا نمیتوانید دید زیرا اگر ببینید میمیرید، ولی خیلی آدما اومدن عیسی مسیح دیدن، به جای که حالا بمیرن شفای یافتن رفتن خونه‌شون، چند تاشون هم زنده شدن تازه نمردن، برعکس شد. پس فهمیدم که عیسی مسیح خدا نیست. And it's summarized quite nicely in John chapter 1 verse 18. اگر حالا بریم به یوحنا باب 1 آیه 18 اینجا میخواد یه چیز در مورد همین تصویر خدا حرف بزنه براتون. 1370 بخونش. در آغاز کلام بود. نه این نه آیه 18 آیه 1 شد. هیچ کس هرگز خدا را ندیده است، اما آن پسر یگانه که در آغوش پدر است همان او را شناسانید. ممنون. So no one's ever seen God, it says. Lots of people saw Jesus, but no one saw God. خب پس ما متوجه شدیم که اشخاص زیادی بیش از هزار نفر عیسی مسیح دیدن ولی هیچ کس حالا خدا رو ندیده. But Jesus has told us what God is like. ولی عیسی مسیح به ما میگه که خدا چه شکلیه، منظور همون ذات خدا هست. That's the job of angels as well, but they don't do it as well as Jesus. Can you... Well, angels are there to tell us what God is like also. و همینطور هم باز فرشته‌هایی که به پیامبران ظاهر شدن یا والا به بشر گفتن که خدا چه شکلیه و خدا چی میخواد. کاری هم که عیسی مسیح اینجا انجام بده همون کار فرشته‌ها بوده، دوتاشون یه چیز مشابه بودن. But the point is that Jesus shows God the same way that angels show God, but Jesus does it much better. و فهمیدیم که اینجا کاری که خدا میخواد و میخواد به خودش به مردم نشون بده، یعنی هم محبتش و بخشششه از طریق عیسی مسیح به بشر نشون داد. ولی این معنیش این نیست که مثلا عیسی مسیح و خدا یکی هستن، نه، عیسی خدا بهتر از عیسی مسیح، منظوریه. So we started looking at angels, but we've ended up looking at Jesus. پس فهمیدیم که فرشته‌ها و عیسی مسیح دوتاشون یه تصویر از خدا بودن، واسطه بودن. Anyway, let's summarize what we've seen. Yeah, we're reaching the point where we go up to a summary. میگه حالا میخوام براتون خلاصه بکنم. We've been going for 55 minutes, so it's not too bad. So, summary. First of all, we've got this description of angels that serve God. They're not human beings, but they look like human beings, and they work for God. خب اولین نکته که وجود داره که فهمیدیم که فرشته‌ها پیام‌آوران خدا هستن و خدمتگزارانش که به خدا خدمت میکنن و خودشون به بشر نشون دادن و خدا از طریق همین فرشته‌ها با بشر حرف زده، ولی منظورش این نیست که خدا هستن، بلکه دارن برای خدا کار میکنن. خودشون به بشر نشون میدن. یعنی هم نشون دادن، مثلا از طریق مثلا به موسی نشون دادن، موسی هم بشر. فقط به اشخاص خاص نشون میدن. مردم عادی نشون نمیدن. تو اشخاص سوال نگه داخل این دو تا خلاصه بیاد بعد سوال میپرسم. After summary. Right. Yeah. And then second thing is that the angels speak as though God was speaking, and they're described as though God was there.
نکته دوم اینه که فرشته‌ها حرفی که میزنن حرف و کلام خدا، جوری که آدم فکر کنه که مثلا خود خدا اونجا هست. And they're an example of this the third point of this basic principle, important principle, و یه نکته خیلی مهمه، مثلا نکته مهم و اساسیه، which is that God reveals himself through other beings who are not God. و نکته اساسی بود که فهمیدیم که خدا از طریق همون فرشته‌ها یا واسطه خودشون رو به مردم نشون میده یا به اشخاص نشون میده که اونا خدا نیستن، بلکه اونا فقط واسطه هستن. That's a really important principle in the Bible. It comes up a lot. و این نکته خیلی مهمیه تو کتاب مقدس که چند بار بیشتر از خیلی بهش اشاره شده. And there we go. ممنون. کلاس تموم شد. اگر حالا سوالاتون دونه دونه چیز کنید بپرسینش. الان سوال